سلام به همگی، خیلی خوش اومدید. امروز قراره با هم یه معمای خیلی جالب رو حل کنیم. معمایی که این روزا فکر و ذکر هر کسی که تو بازار بیت کوین هست رو مشغول کرده. آینده این غول دنیای کریپتو چی میشه؟ دو تا راه کاملا متفاوت جلوی پامونه و ما میخوایم مثل یک کاراگاه سرنخ‌ها رو کنار هم بذاریم و ببینیم کدوم مسیر محتمل تره. خب سوال اصلی اینه، آیا این رالی فوق‌العاده بیت کوین تموم شده؟ یه سوال چند میلیارد دلاریه واقعاً. یعنی این بالا رفتن‌های اخیر، نفس‌های آخر این حرکت بزرگ بود یا فقط داریم خودمون رو برای یه پرش خیلی بلندتر گرم می‌کنیم؟ جوابش بستگی به این داره که به کدوم یکی از این الگوهایی که جلو رومونه بیشتر اعتماد کنیم. خیلی خب، بیایید با هم این دوتا مسیر رو ببینیم. دوتا سناریوی اصلی داریم. یکی مسیر آبی که بدبینانه است. این مسیر میگه رالی دیگه تموم شده و باید منتظر یه افت قیمت درست و حسابی باشیم. اون یکی مسیر قرمزه که خب کاملا برعکسه. این سناریو میگه نه، ما تازه وسط یه موج صعودی خیلی قوی هستیم و راه زیادی مونده. حالا سوال اینه، کدومشون درسته؟ برای اینکه جواب رو پیدا کنیم، باید کلاه کاراگاهیمون رو سرمون بذاریم. بریم سراغ اولین سرنخ. یه سرنخ خیلی جالب که دقیقاً جلوی چشممونه توی خود همین نمودارهای تکنیکال قایم شده. میدونید گاهی وقتها کوچیکترین جزئیات بزرگترین داستانها رو لو میدن. خب، اساس و پایه هر دو تا سناریوی ما یه چیزیه به اسم نظریه امواج الیوت. ساده‌ش اینه، بازار رو مثل دریا در نظر بگیرید. این نظریه میگه قیمت‌ها مثل موج‌های دریا توی یه سری الگوهای تکراری و قابل پیشبینی حرکت میکنن. یعنی اگه ما بتونیم این الگوها رو درست تشخیص بدیم، میتونیم حرکت بعدی بازار رو حدس بزنیم، به همین سادگی. خب، حالا که با این اصل آشنا شدیم، بیایید اون سناریوی بدبینانه، یعنی مسیر آبی رو یکم دقیق تر بررسی کنیم. به نظر میاد طرفدارای این سناریو یه نکته خیلی مهم رو از قلم انداختن. یه جای کار این تحلیل میلنگه. اما کجا؟ نکته کلیدی و تعیین کننده دقیقاً همینجاست. ببینید توی تئوری الیوت یه قانون نانوشته هست، موج سوم که معمولاً قوی‌ترین و پر انرژی‌ترین موج صعودیه، نباید از نظر زمانی خیلی کوتاه‌تر از موج اول باشه. اما توی این سناریوی آبی چی می‌بینیم؟ موج اول حدود 260 روز طول کشیده، ولی موج سوم فقط 170 روز. یعنی خیلی کوتاه‌تره. این اختلاف زمانی یه چیز جزئی نیستا، این یه پرچم قرمز گنده است که کل این سناریوی نزولی رو میبره زیر سوال. پس خلاصش این میشه، این ناهنجاری توی نمودار مثل یه ترک بزرگ توی فونداسیون این تحلیله. کل منطق مسیر آبی رو ضعیف میکنه و به ما یه سیگنال خیلی قوی میده که هی صبر کنین. شاید داستان هنوز تموم نشده و اون سناریوی قرمز سعودی خیلی محتمل تر از چیزیه که فکر میکنیم. بسیار خوب. سرنخ اول، یعنی تحلیل تکنیکال، به نفع سناریوی سعودی بود. حالا بیایید یه قدم از نمودارها فاصله بگیریم و بریم سراغ سرنخ دوم، اوضاع کلی اقتصاد جهان. چون میدونید گاهی وقتا بزرگترین اتفاقات بازار نه روی چارت بلکه توی تیترهای خبری دنیا رقم میخوره. وقتی به تصویر کلی نگاه میکنیم، چند تا عامل خیلی مهم هست که به نفع دارایی‌هایی مثل بیت کوین کار میکنه. مثلا تنشن‌های سیاسی تو دنیا که باعث میشه سرمایه‌گذارها دنبال یه جای امن بگردن، یا اینکه بانک‌های مرکزی دارن کم کم خودشونو برای پایین آوردن نرخ بهره آماده میکنن. حتی بازار کار آمریکا هم داره یکم آرومتر میشه که این خودش احتمال چاپ پول بیشتر رو بالا میبره. و این خبر واقعا یه خبر خیلی بزرگه. دولت آمریکا داره برنامه انقباض کمی یا همون QT خودش رو متوقف میکنه. این برنامه QT فکر کنیم مثل یه جاروبرقی خیلی قوی بود که داشت پول رو از بازارها جمع میکرد و خب این فشار زیادی روی بازارهای پر ریسک مثل کریپتو می آورد. حالا خاموش شدن این جاروبرقی یعنی چی؟ یعنی اون فشار سنگین از روی بازار برداشته میشه. یه نفس راحت برای همه. پس این سرنخ‌های اقتصادی هم دارن بهمون میگن که شرایط کلی برای یه حرکت صعودی دیگه حسابی مهیاست. این عوامل دقیقاً مثل یه باد موافق قوی هستن که میتونن بادبان‌های کشتی سناریوی صعودی رو پر کنن و اون رو با سرعت خیلی بیشتری به سمت مقصدش هل بدن. خب، میرسیم به آخرین و شاید بشه گفت مهمترین قطعه پازل ما، خود تکنولوژی.
همیشه این سوال هست که آیا این دفعه فرق میکنه؟ خب بیایید با هم ببینیم شواهد چی میگن. یکی از اصلی ترین بحث ها اینه که چرخه های قبلی بازار بیشتر شبیه یک کازینوی بزرگ دیجیتال بودن، پر از سفته بازی و هیجان محض. اما این چرخه یه تفاوت اساسی داره. تمرکز دیگه فقط روی این نیست که کی زودتر پولدار میشه، بلکه روی اینه که چطور میشه از این تکنولوژی توی دنیای واقعی استفاده کرد. یعنی کاربرد و پذیرش واقعی. و شواهد مشخصی هم برای این حرف وجود داره. مثلا تایید ETF های بیت کوین توی آمریکا که رسما درهای وال استریت رو به روی کریپتو باز کرد. بازار اونقدر بالغ شده که شرکت‌های بزرگ دارن برای کاربردهای واقعی ازش استفاده می‌کنن و مهمتر از همه آپدیت‌های فنی خیلی مهمی مثل آپدیت فوکساکا برای اتریوم تو راهه که خودش میتونه یک گیم چنجر باشه. این آپدیت فوکاسا چرا اینقدر مهمه؟ چون دقیقاً دست گذاشته روی یکی از بزرگترین مشکلات بلاکچین، یعنی هزینه بالا و سرعت پایین تراکنش‌ها. فکرشو بکنید بخواید یه قهوه بخرید ولی مجبور باشید $5 کارمزد بدید و 10 دقیقه هم صبر کنید. خب اینجوری که نمیشه. این آپدیت قراره این مشکل رو حل کنه و این میتونه درهای کاملا جدیدی رو برای این تکنولوژی باز کنه، مخصوصا تو صنعت‌های مثل گیمینگ که به میلیون‌ها تراکنش کوچیک و سریع نیاز دارن. خب تا اینجا 3 سرنخ اصلی رو بررسی کردیم، سرنخ از دل نمودارها، از اقتصاد جهانی و از خود تکنولوژی. حالا وقتشه که مثل یه هیئت منصفه همه این شواهد رو کنار هم بذاریم و به یه جمع‌بندی برسیم. ببینیم حکم نهایی چیه. وقتی همه این شواهد رو با هم ترکیب می‌کنیم، از اون ناهنجاری زمانی توی چارت گرفته تا تغییر سیاست‌های پولی و پیشرفت تکنولوژی میتونیم به هر سناریو یه وزن بدیم. و نتیجه اینه که کفه ترازو خیلی سنگین به نفع سناریوی سعودی خم میشه. ما احتمال مسیر قرمز رو حدود 70% میبینیم و احتمال سناریوی نزولی یا خنثی رو فقط 30%. اما خب بر این که این تحلیل فقط در حد حرف نباشه، باید یه سری عددهای کلیدی رو حواسمون بهش باشه. اینا خط قرمزهای ما هستن. اگه قیمت بیاد زیر $74,000 کل این تحلیل سعودی از اعتبار میفته و باید کلاً تو استراتژیمون تجدید نظر کنیم. از اون طرف اگه بتونیم از $106,000 رد بشیم، این دیگه یه چراغ سبز خیلی قویه برای ادامه رالی. محدوده 80 تا $82,000 هم یه جورایی نقش سنگر حمایتی رو داره که باید حواسمون بهش باشه. و این به نظرم بهترین جنبندی کل ماجراست. ببینید، مهمتر از این که دقیقاً بگیم قیمت چند میشه، اینه که یه چارچوب فکری برای تصمیم گیری داشته باشیم. این نوع تحلیل به ما یاد میده که فقط به یه چیز نگاه نکنیم. به ما یاد میده چطور سرنخ‌ها رو از تحلیل تکنیکال، اقتصاد کلان و خود تکنولوژی کنار هم بذاریم تا به یه دید خیلی کاملتر و هوشمندانه‌تر از بازار برسیم. و در نهایت، با وجود همه این شواهد، توپ هنوز توی زمین بازاره. ما سرنخ‌ها رو کنار هم چیدیم، احتمالات رو هم سنجیدیم، اما سوال اصلی هنوز سر جاشه. بازار توی این دوراهی مهم بالاخره کدوم مسیر رو انتخاب میکنه؟ آینده اینو بهمون نشون میده. خیلی ممنونم که همراه ما بودید.